سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم امروز بتونید یک قدم مثبت برای رسیدن به اهدافتون بردارید. هرچند این قدم ها کوچیک باشه اما این انگیزه و امید رو در دل شما زنده نگه میداره و این انرژی رو به شما منتقل میکنه که کارهای مثبتی برای زندگیتون، برای رسیدن به اهدافتون دارید انجام میدید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، ازدواج و طلاق، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم امروز حضرت حافظ چطور ما رو راهنمایی میکنن. از دیده خون دل همه بر روی ما رود، بر روی ما ز دیده چه گویم چه ها رود. ما در درون سینه هوایی نهفته ایم، بر باد اگر رود دل ما زان هوا رود. خورشید خاوری کند از رشک جامه چاک، گر ماه مهر پرور من در قبا رود. بر خاک راه یار نهادیم روی خویش، بر روی ما رواست اگر آشنا رود. سیل است آب دیده و هر کس که بگذرد، گر خود دلش ز سنگ بود هم ز جا رود. ما را به آب دیده شب و روز ماجراست، زان ره گذر که بر سر کویش چرا رود. حافظ به کوی میکده دائم به صدق دل، چون صوفیان صومعه دار از صفا رود. خب دوستان، باید بگم این غزل رو حضرت حافظ در اوایل حکومت شاه شجاع سروده و به جز بیت سومش که مربوط به خود شاه هست، بقیه بیت ها عاشقانه هستند. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه ظاهراً اون چیزی که نیتتون هست، هدف شما هست و در پیش هستید، در شرایط فعلی قدری غیر منطقی به نظر میرسه و شاید پشت این خواسته شما یک هوا و هوس زودگذری هم باشه. اگر اینطور هست سعی بکنید دچار هوا و هوس نشید و در پی واقعیت‌های زندگی باشید. توصیه حافظ به شما اینه که از فرصت‌هایی که براتون ایجاد میشه سعی بکنید حالات روحی و معنویتون رو تقویت بکنید و هرگز حسرت مال دنیا رو در دلتون نداشته باشید. دنبال هوا و هوس زندگی نباشید که شما رو از هدف اصلیتون و از راهتون به بیراهه میکشونه. حرف‌های زیادی در دلتون دارید که نمیتونید برای هر کسی بازگو بکنید. غم عشقی روی دلتون سنگینی میکنه که گاهی باعث میشه اشک از چشمانتون سرازیر بشه و گاهی در خلوت خودتون با یارتون، با دلدارتون صحبت میکنید و فکر میکنید حتی اون هم صدای شما رو نمیشنوه و از شما روگردان هست. از بی تفاوتی ها و بی اعتنایی های این شخص دلگیر هستید. اما باید بدونید هر کسی برای رفتار خودش دلایلی داره. نهایت تلاشتون رو کردید و باید الان خودتون رو به دست مصلحت پروردگار بسپارید، چون همونطور که در فالهای قبل هم گفتم یه سری اتفاقات برای ما میفته. ما شاید یک سری خواسته هایی داشته باشیم که به صلاح و مصلحت ما نباشه و تنها خداوند هست که از این اتفاقات آگاه هست و جلوی یه سری اتفاقات بد رو برای ما میگیره و شاید ما ناراحت باشیم که چرا اون خواسته من برآورده نشد و بعدها به این نتیجه میرسیم که خب چقدر خوب شد که اون اتفاق نیفتاد و در واقع صلاح اون اتفاق رو در آینده شاید متوجه بشیم. شما قلبی پاک و مهربون دارید و این قلب پاک شما باعث پیشرفتتون میشه. اگر به خدا توکل کنید و نیتتون پاک و صادقانه باشه، مطمئن باشه که به مرادتون میرسید.
حافظ میگه رازی در دلتون دارید، از درد عشقی رنج میبرید که شما رو بیقرار کرده. تمام تلاشتون رو کردید، هر راهی که به ذهنتون میرسید امتحان کردید، اما تا الان نتیجه برای شما حاصل نشده. این نیت برای شما نیت خوب و مبارکی هست و به امید خدا به زودی برای شما عملی میشه. گره از کار شما باز میشه، موقعیت خوبی براتون پیش میاد و اتفاقاتی در زندگیتون میفته که از کارتون رضایت خواهید داشت و به قول معروف گردش روزگار بر وفق مرادتون میشه. در بیت آخر میگه حافظ به کوی میکده دائم به صدق دل، چون صوفیان صومعه دار از صفا رود. حافظ با نیت و قصد درست و با دلی پاک مثل درویشان خلوت نشین به میخانه معرفت رو میاره. در واقع منظورش اینه که شما هم با صدق دل، با دلی پاک، با خلوص نیت از خداوند بخواید برای گشایش کارتون. اگر نذری کردید نذرتون رو ادا بکنید و بدونید که اگر از ته دلتون از خداوند چیزی رو بخواید قطعاً اون مورد نصیبتون خواهد شد. اگر هم تا الان نیت شما برآورده نشده، همونطور که قبلتر گفتم قطعاً به خیر و صلاح شما و زندگیتون نبوده، مقدماتش هم براتون فراهم نبوده. به امید خدا رفته رفته اگر به صلاحتون باشه مقدماتش فراهم میشه و نیتتون برآورده میشه. دوستان، اگر بین شما و شریک احساسیتون ناراحتی پیش اومده، حافظ میگه از توجهی این شخص ناراحت هستید، خسته شدید، حق دارید، اما ناراحت نباشید. طرف مقابلتون به زودی متوجه خیلی از مسائل میشه و رفته رفته به شدت به شما وابسته خواهد شد. خودخوری نکنید، تردید نداشته باشید، نگران نباشید. اگر صلاح میدونید با یکی از نزدیکانتون که بهش اعتماد دارید مشورت کنید، درد و دل کنید تا قدری از این بار سنگینی شما کم بشه. شما شخصی صلحجو، خوشبین، با وفا و خوشرو هستید و در واقع قلب شما مملو از عشق هست. و حافظ میگه با توجه به خصوصیات اخلاقی که دارید بهتره همه چیز رو به دستان بزرگ خداوند بسپارید. با توجه به اینکه شما انسانی خوشبین هستید و حسادت در کار شما نیست، تا اونجایی که میتونید تلاشتون رو بکنید و نتیجه کار رو به دستان خداوند بسپارید. دوستان، اگر نیت فرزند داشتید، باید بگم 4 فرزند در طالع شما دیده میشه که 2 تای اونها آدم‌های بسیار موفقی میشن و این رو بدونید که همسرتون بی اندازه شما رو دوست داره، ولی گاهی وقتها نسبت به یه سری از اعمال و رفتار شما شک میکنه، شکاک هست و لجبازی داره. شاید این شکاک بودن ایشون از یه سری اعمال و رفتارهای شما نشأت میگیره. بهتره قدری روی رفتارهایی که دارید اصلاح بکنید. شاید از روی قصد و غرض نباشه کارهایی که انجام میدید، اما این شک در ایشون به وجود اومده و برای اینکه اوضاع رو آروم کنید، این شک رو از دل شخص مقابلتون بیرون بکنید، بهتره قدری روی رفتارتون تجدید نظر بکنید و حافظ بهتون توصیه میکنه در امور خانوادگی همسرتون دخالت نکنید. تردیدی که دارید، ذهنیتی که در مورد خانواده همسرتون دارید قدری بی‌مورده. حساسیتی در شما به وجود اومده که در حد همون حساسیت هست و شاید یک موضوعی پیش اومده، اون موضوع رو بیش از حد برای خودتون بزرگ کردید. حافظ میگه از این لج و لجبازی ها درمونده و مستصل شدید. در مقابل هر عملی که انجام میدید یک نتیجه معکوس میگیرید، اما بدونید که راه عشق یک راه پرفراز و نشیب و سخته.
اگر تمایل دارید به یارتون برسید باید آهسته و پیوسته حرکت کنید، متواضع و فروتن باشید و بدونید خیلی جاها خیلی مشکلاتی که پیش میاد شما هم مقصر هستید. کمی عاقلانه، کمی منطقی باشید، ایرادات خودتون رو هم ببینید و همه مشکلات رو از طرف مقابلتون نبینید. صادقانه با خودتون رفتار بکنید و حتی در تنهاییتون بپذیرید که گاهی وقتها رفتار شما هم رفتار درستی نیست. گاهی وقتها شریک احساسیتون هر کاری که بکنید باز هم یک بهانه میاره. علتش توجه و محبت بی اندازه شما به این شخصه. قدری خوددار باشید، امتحان کنید برای 1 ماه یا برای مدتی کمی از محبتتون کم بکنید تا ارزش کارهای شما رو بدونه. طوری وانمود کنید که دیگه مثل سابق مایل به ملاقات نیستید تا اون شخص به سمت شما بیاد. شاید دفعه اول عکس‌العمل نشون بده ولی شما جا نزنید، از میدون خارج نشید و دستتون رو نکنید. شاید لزومی نداشته باشه هر روز ملاقات داشته باشید و واقعا هم اینطوره. دوست داشتن غذای روحه. شما اگر یه غذایی رو حتی خیلی دوست هم داشته باشید، اگر هر روز بخورید دیگه دلتون رو میزنه، دیگه اون لذتی که روز اول اون غذا رو میخورید برای شما نداره. دوست داشتن هم همینطوره. سعی بکنید همونطور که گفتم آهسته و پیوسته قدم بردارید و شاید واقعا نیازی نباشه که این ملاقات ها هر روزه انجام بشه. اجازه بدید هر چند وقت یه بار یه وقفه بیفته، دلتون برای هم تنگ بشه و حرف هایی برای گفتن داشته باشید زمانی که همدیگر ملاقات بکنید. این راه رو هم امتحان بکنید، شاید نتیجه مثبتی در زندگیتون داشت. چون طرف مقابلتون یک آدم عاقل و خیلی باهوشه، فقط کمی دمدمی مزاجه. پس بهترین راه برای همچین شخصی همینه، یکم مدارا بکنید تا نتیجه مثبتی براتون حاصل بشه. دوستان اگر برای تغییر شغل و تغییر مکان هم نیت داشتید، در حال حاضر براتون جایز نیست و به صلاحتون نیست. و اگر هم برای خرید و فروش نیت داشتید، باید بگم خرید خوبه ولی فروش برای شما سودمند نیست، بهتر ازش صرف نظر بکنید. در آخر هم حافظ میگه گردنبند عشق و مهر و محبت برگردن شماست و شما میتونید هر کسی رو که دوست دارید دلبسته خودتون بکنید. نگران نباشید، به زندگی درخشان و امیدبخشتون لبخند بزنید و بدونید که اتفاقات قشنگی منتظر شما هست. سعی بکنید به زندگی از دریچه عقل، منطق و سنجش نگاه بکنید. خود آگاهیتون رو، خودشناسیتون رو بالا ببرید که همه اینها باعث ایجاد یک حس خوب در شما و یک زندگی آروم و ایدئال برای شما میشه. سپاسگزارم که دلتون رو به این فال سپردید و تا اینجا همراه من بودید. حافظ این پیر دانای شیراز همیشه چیزی برای گفتن داره. برای هر دل، برای هر حال و برای هر لحظه. اگر این فال تونسته نوری در دلتون روشن کنه یا حرف دلتون رو بزنه، حتما سری هم به فالهای دیگه کانال بزنید. شاید در میون اونها پیامی نهفته باشه که منتظر شنیده شدنه. فراموش نکنید هر بار که دیوان رو ورق میزنیم در واقع داریم دلمون رو ورق میزنیم. تا دیدار بعدی، دلتون شاد، فالتون نیک و راهتون روشن. یادتون نره اگر نظر یا تجربه از فالتون دارید برام بنویسید و برای دیدن فالهای بیشتر کانال رو حتما دنبال کنید. با عشق تا فال بعد، به خدا میسپارمتون.